راحیل، قسمت پنجم. راحیل نگاهی به دوروبرش کرد و در کرم رنگ را یافت. در کرم رنگ با زاویه در انتهای کوچه به موازات خانه خودشان در جنوب کوچه قرار داشت. از سکوی جلوی در بالا رفت و آرام زنگ را فشرد. بعد از چند لحظه در باز شد و پونه لای در ظاهر شد. با دیدن راحیل صورتش شکفت. راحیل کاسه را به طرف او گرفت و گفت: کاسه را برایتان آوردم. ممنون، آش بسیار خوشمزه‌ای بود. من همه را خوردم ولی برای پدرم هیچی باقی نموند. پونه هنوز جوابی نداده بود که صدایی از داخل خانه صدا زد: پونه، بابا، کیه دم در؟ پونه عذرخواهی کوتاهی کرد و به طرف صدا برگشت و توضیح داد: پدر جان، همسایه جدید هستند. پدر ادامه داد: تعارف کن بیان داخل، خانه خودشان است. پونه دست راحیل را کشید و گفت: بفرما، بهتر است با خانواده من آشنا بشی. اگر آشی هم باقی مونده باشه یک کاسه هم برای پدرت ببری. راحیل با تردید وارد شد و نگاهی به داخل خانه انداخت. حال نسبتاً کوچکی بود که جا کفشی و جالباسی در کنار آن قرار داشت و با موکت خوش رنگی فرش شده بود. انتهایش به چند پله ختم شد و بالای آخرین پله در چوبی قرار داشت که پونه آن را گشود و راحیل داخل خانه شد. این اولین آشنایی راحیل با خانواده جهانگیری بود. آنها سه دختر داشتند که پونه دومین دختر آنها 17 ساله بود. پروین 24 ساله و پریسای 10 ساله هم به گرمی از راحیل استقبال کردند. آقای جهانگیری استاد دانشگاه بود و دکترای اقتصاد داشت و خانم جهانگیری دبیر جغرافی بود و به زودی بازنشسته می شد. آنها علاوه بر این سه دختر یک پسر هم داشتند که 26 ساله بود و فرزند اولشان محسوب می شد و در رشته فیزیک در دانشگاه میشیگان تحصیلات تکمیلی خود را می‌گذراند و طی سال آینده با مدرک دکترای فیزیک به ایران باز می‌گشت. پروین دختر بزرگ آقای جهانگیری ازدواج کرده بود و امیر آقا شوهر او مرد بسیار مهربانی به نظر می‌رسید. مانند پروین دیپلمه بود و مغازه ساعت فروشی بزرگی را در تهران اداره می کرد. آنها همراه دختر دو سالهشان پگاه در آپارتمانی در همان کوچه زندگی می کردند. پگاه کودک بسیار سالم و دوست داشتنی بود که دل راحیل را حسابی برد. ضمن صحبت راحیل فهمید پونه در دبیرستان محل تحصیل می کند و سال آینده با هم همکلاس خواهند بود. بعد از مراسم معارفه پونه از راحیل دعوت کرد که اتاقش را ببیند. راحیل از این دعوت استقبال کرد. اتاقها در طبقه بالا قرار داشتند و سومین اتاق از چهار اتاق متعلق به پونه بود. اتاقی آرام و ساکت و بسیار زیبا. راحیل بی اختیار به سلیقه پونه آفرین گفت. آنها پس از دیدن آلبوم پروانه ها و آلبوم خانوادگی و کلکسیون پول های قدیمی که همه با سلیقه جمع‌آوری شده بود از اتاق خارج شدند. پونه توضیح داد که در طبقه پایین اتاق کاری وجود دارد و همه بجز نیما که اتاق کار و اتاق خوابش یکی است در طبقه پایین کار می کنند و در آخر افزود که قرار است به کلاس نقاشی برود.
وقتی به جمع بازگشتند، پدر با مهربانی گفت: دخترم، تو تقریبا با ما آشنا شدی. حالا از خودت بگو تا ما هم با تو خانوادت آشنا بشیم. راحیل با خوشرویی پذیرفت و این چنین خانوادهش را معرفی کرد: من به تازگی از فرانسه برگشتم. پدرم بازنشسته وزارت امور خارجه است و دکترای اقتصاد بین‌المللی دارد و اکنون یک شرکت بازرگانی را اداره می کند. اصل و نسب ما بختیاری است. دو برادرم رامین و نادر در آلمان تحصیل می کنند. رامین لیسانس حقوق دارد و در همان رشته نیز تحصیل می کند و نادر در رشته مهندسی پتروشیمی. رامین 25 ساله و نادر 24 ساله هستند. من هم تنها دختر این خانواده هستم با 17 سال سن و امسال باید سال آخر دبیرستان را طی کنم. در ضمن مادرم را چند ماه پیش در فرانسه از دست دادم. با گفتن آخرین جمله بغض کرد. یاد مادر همیشه اشکهایش را سرازیر میکرد. همه متأثر شدند. خانم جهانگیری لبخند محزونی زد و گفت: دخترم، همه ما برای این حادثه متأسفیم و برایت آرزوی صبر میکنیم. پس علت اینکه پیراهن مشکی به تن داری این است. پونه که سعی داشت جو دردناکی را که بر فضا حاکم شده بود عوض کند ادامه داد: و راحیل امسال با من هم کلاس است، البته اگر مادر زحمت بکشد و او را در ثبت نام کمک کند. خانم جهانگیری لبخندی زد و گفت: حتما دخترم. سپس ظرف شیرینی را به طرف راحیل گرفت و توضیح داد: بفرمایید، دستپخت پروین است. راحیل با تشکر کمی از آن را خورد. هم صحبتی با خانواده جهانگیری برای راحیل به قدر جذاب بود که اصلاً متوجه گذشت زمان نشد. صدای اذان که بلند شد به خود آمد و با نگرانی برخاست و گفت: منو ببخشید، باید برم. اصلاً متوجه ساعت نبودم. پدرم ممکن است آمده باشد و از غیبت من نگران بشود. و خداحافظی کوتاهی کرد و راه افتاد. کلید را که در قفل در چرخاند، در با صدای کوتاهی باز شد. خاموشی چراغ‌های ساختمان مژده می‌داد که پدر هنوز نیامده است. با عجله وارد خانه شد و کاسه آشی را که خانم جهانگیری در آخرین لحظه برای پدر داده بود روی سماور گذاشت و سماور را روشن کرد تا آش گرم بماند. پایان قسمت 5.